سلام دوستان، امیدوارم که حال همتون خوب باشه. میدونم که خیلی زیاد وقت افتاد بین درس 4 و شروع درس 5 و من انتظار نداشتم که قرنطینه انقدر طول بکشه. در هر صورت امیدوارم که همه شماها سالم باشید، توی خونه ها بمونید و درس فرانسوی رو دوره بکنید و ادامه بدید و خوب یاد بگیرید. در هر صورت از تمام پیغامایی که دادید ممنون هستم و امیدوارم که پیغام های بیشتری که دریافت خواهم کرد همگی به زبان فرانسوی باشه و اگر که کسی دیگه سوالی داشت حتما میتونید که هم به تلگرام یا رو اینستاگرام برای من پیغام بذارید. شروع میکنیم درسمون رو با بخش گرامر درس 5. La subordonnée conditionnelle numéro 1 si plus présent. این بخش آمده به شما، من اینجا براتون جدولی نوشتم. اولا که si plus présent آمده میگه که اگر که شما خواستید رو چیزی توی جمله رو بگید که با شرط شروع بشه، یعنی مثل تو زبان فارسی اگر این اتفاق بیفته فلان کار رو خواهم کرد. تو زبان فرانسوی هم همین اگر رو داریم. اگر جمله شما با سی شروع بشه شما گزینه های مختلف دارید. مثلا اولا بیام این پایین بهتون جدول رو نشون بدم که براتون نوشتم. اگر که جمله اصلی شما، جمله تابع شما با سی شروع بشه و فعلتون زمان حال باشه، پرزان باشه، فعل اصلی تو جمله اصلی شما میتونه به صورت پرزان یا فیتور بیاد. اگر که تو جمله تابع شما فعلتون امپرفه باشه، تو جمله اصلی باید فعل شما امپرفه بیاد. و اگر که تو جمله تابع شما فعل شما در زمان پس کمپوزه ثبت شده باشه، تو جمله اصلی شما فعل باید یا در زمان حال یا آینده و یا پس کمپوزه بیاد. و اگر که فعل شما تو جمله تابع پس سمپل باشه، تو جمله اصلی هم باید که پس سمپل استفاده بشه. حالا اینا یعنی چی؟ مثلا شما دارید توی این جمله si tu lui dis، این قسمت جمله تابع شما محسوب میشه. فعل شما دیر اینجا به صورت به زمان حال پرزان آمده. si tu lui dis je ne te parle plus، اینجا دوباره فعل پرله زمان حال آمده که داشتیم دیگه. اینجا ببینید تو جدول بالا رو نگاه کنید. اگر که پرزان بیاد فعل اصلی تو فعل شما تو جمله اصلی میتونه به صورت پرزان بیاد. si tu y vas اینجا از فعل aller زمان حال استفاده شده. tu lui diras tout، اینجا ببینید فعل شما توی جمله اصلی از فیتور استفادهش کرده، به صورت فیتور آمده، صرف شده. s'il pleurait اگر که گریه میکرد، elle allait le consoler، اگر که گریه میکرد اون میرفت کنسوله مثل تسلیح کردن کسی میمونه. پس اینجا فعل شما ببینید پلاغه، همیشه به این فعل ها دقت کنید. و اله. si tu l'as vraiment vu tu sais tout، اگر تو واقعا دیدیش tu l'as vraiment vu اینجا a vu پس کمپوزتون هستش، درسته؟ tu sais tout، همه چی رو میدونی، زمان حال آمده، فعل سوار شما. پس شما حتما این جدول رو به خاطر بسپارید، حتما ازش کمک بگیرید. من تو تلگرام و اینستاگرام براتون میذارم و تا شما بدونید که تو بخش گرامر این درس 5 رو حتما با تمریناتی که توی کتاب تمرین کف کرم 2 دارید بیشتر تمرین کنید و براتون بهتر جا بیفته.
si tu lui as parlé اگر که تو باهاش حرف زدی tu me le diras. دوباره ببینید tu as parlé اینجا دوباره به صورت پس کمپوزه آمده و دیرا به صورت فیوتور آمده. s'il a laissé un message Jean l'a détruit. اگر که او یه پیغام گذاشته بود ژان از بین بردتش. l'a détruit. a détruit. دوباره به صورت پس کمپوزه آمده. این بخش گرامر این درستون هستش. الافاسخاف جزش نیست. این بخش گرامر این درستون هستش. تو خود کتابم بذارید براتون ترجمه کنم. فقط دقت کنید که این جمله تابع شما هیچ وقت به صورت فیتور نمیتونه بیاد. سی به علاوه فیتور هیچ وقت نمیاد. تو جمله اصلی یا پرینسیپال میتونه به صورت فیتور بیاد ولی جمله سوباردونه یا تابع شما هیچ وقت باهاش فیتور قرار نمیگیره. یعنی تو بخش اول شما هیچ وقت فیتور نمیبینید و دقت کنید که سی که اگر هستش با سی که سوالی هستش اشتباه نگیرید. اینجا ببینید je me demande s'il fera beau demain. از خودم میپرسم اگر فردا هوا خوب خواهد بود. این جمله شما اینجا سی شما اینجا به صورت سوالی آمده نه به صورت اگر که اینجا براتون توضیح دادم که شرط یه جمله رو توضیح میده. s'il fait beau demain je ferai une promenade. اگر که فردا هوا خوب باشه یه قدم زنی انجام میدم. ولی اینجا سی شما جمله شما رو سوالی نمیکنه. اگر کندیسیونل شما رو میاره جمله شرطی شما و وقتی که از سی تو جمله دوم استفاده میکنید میبینید اینجا جمله رو سوالی کرده. بریم سراغ تمریناتش. اگر که سوالی داشتید و براتون اینجا نیافتاده بود میتونید برای من پیغام بذارید ولی فکر کنم که توضیحات رو به اندازه کافی داده باشم. به هر حال توی تمریناتی که توی کتابتون دارید بهتر براتون جا میفته. من هم براتون تمرینات اضافه روی تلگرام حتما میذارم. Complétez les phrases. Numéro 1. Si vous choisissez d'habiter en ville ببینید choisissez اینجا به صورت پرزان آمده. میایین دوباره جدول رو نگاه میکنید. اگر که پرزان بیاد میتونید پرزان یا فیتور استفاده کنید. پس جمله شما اینجا بودش که چی؟ Si vous choisissez de vivre en ville, si vous choisissez d'habiter en ville, اگر که شما تصمیم بگیرید که در شهر زندگی بکنید vous aurez une meilleure vie. مثلا زندگی بهتری خواهید داشت. Si vos enfants aiment les animaux et la nature دوباره اینجا به صورت پرزان فعل شما آمده. پس میتونید توی قسمت دوم جمله اصلیتون از پرزان یا فیتور برای فعلتون استفاده کنید. Si vos enfants aiment les animaux et la nature اگر فرزندان شما از حیوانات و طبیعت و طبیعت رو دوست دارند vous devez faire du camping plus souvent. میتونید کامپینگ مثل چادر زدن توی مناطق باز هستش. خب چادر بزنید، بیشتر چادر بزنید. Je promets que je viendrai te voir si tu manges bien. اینجا لطفا دقت کنید که فعل جمله شما با سی شروع نشده. این جمله اصلی شما هستش و برای همین از فیتور استفاده کرده. ولی توی جمله تابع شما که بعد از سی شروع میشه اجازه این که از فیتور استفاده کنید رو ندارید. پس جملاتی که با سی شروع میشه و شرط هستش و جمله تابع هستش نمیتونه از فیتور در اون جمله و برای فعلا استفاده بشه. ولی توی جملات اصلی میتونید که از فیتور استفاده کنید. بخش بعدی گرامر اینجا شماره 2. Lucille a beaucoup de problèmes. Donnez-lui des conseils. Lucie مشکلات زیادی داره. به اون نصیحت هایی بدید. Mon appartement est très petit.
آپارتمان من خیلی کوچیکه. این پیشنهاد شماست. Si ton appartement est trop petit, essaie de déménager. اگر آپارتمانت خیلی کوچیکه سعی کن اسباب کشی کنی. Si ton appartement آپارتمان تو، اگر آپارتمان تو est trop petit خیلی کوچیک است، essaie سعی کن de déménager سعی کن اسباب کشی کنید. دقت کنید اینو فراموش نکنید که همیشه بعد از دو فعل شما به صورت مصدر میاد، یعنی صرف نمیشه. Numéro 1. Il y a trop de bruit et trop de pollution dans mon quartier. خیلی سر و صدا و خیلی آلودگی هوا در منطقه من یا در منطقه یا محله من هستش. میتونید بگید Si il y a trop de bruit et trop de pollution dans ton quartier, essaie de déménager. سعی کن اسباب کشی کنی. Je dors très mal. Si tu dors très mal, prends des comprimés. اگر که بد میخوابی قرص بخور. Prends des comprimés. Je ne sais pas où aller en vacances. نمیدونم کجا برم برای تعطیلات. Si tu ne sais pas où aller en vacances, consulte une agence de voyage. به یه آژانس هواپیمایی یا آژانس سفر یا آژانس توریستی مراجعه کن. Jean-Pierre ne m'a pas téléphoné depuis 8 jours. Jean-Pierre 8 روزه که با من تماس نگرفته. Si Jean-Pierre ne t'a pas téléphoné depuis 8 jours, oublie-le. فراموشش کن. Oublie-le. این از بخش اول گرامر درس پنجم. بخش دوم گرامرتون هست quelque chose à plus infinitif ou bien rien à plus infinitif. ببخشید وسط درسه که من میخوام اینو براتون توضیح بدم، چون که فاصله بین درس چهارم و پنجم خیلی بودش و ما هم مثل بقیه شماها توی قرنطینه هستیم و پسر من خونه است و یه ذره سر صدا پشت این صدای من هستش و من نمیتونم که کار دیگه بکنم، ولی نمیخواستم که بیشتر از این فاصله بیفته. در نتیجه امیدوارم که صدای من رو خوب بشنوید و بتونید که تمرکز کنید. اگر که دیدید که به مشکل میخورید حتما برای من پیغام بذارید و من سعی میکنم که وقت دیگه پیدا کنم و زمانهای دیگه رو بذارم برای ضبط این ویدیوها. خب ادامه میدیم. پس بودیم تو بخش دوم گرامر که گفتیم که میشه quelque chose à plus infinitif یا rien n'a plus infinitif. اینا برای چیه؟ میگه که وقتی که از شما یه سوال میپرسن و شما میخواین که به صورت منفی جواب بدید، از rien à استفاده میکنید. مثلا چی؟ میگه j'ai une leçon à apprendre یا میگه چی؟ Est-ce que tu as quelque chose à apprendre? آیا تو چیزی رو باید یاد بگیری؟ J'ai une leçon à apprendre. Elle n'a pas beaucoup de travail à faire. او کار زیادی نداره بکنه یا Elle n'a rien à faire. او هیچ کاری نداره. پس حتما دقت کنید که بعد از حرف اضافه a فعل شما حتما به صورت انفینیتیو یا مصدرش میاد. توی تمریناتی که این پایین براتون نوشتن بیشتر توضیح داده و فکر کنم براتون بهتر جا بیفته. میگه که posez des questions et répondez négativement. سوالها رو بپرسید و به صورت منفی جواب بدید. voir quelque chose à la télé ce soir. چیزی تلویزیون تماشا کردن امشب چیزی تلویزیون تماشا کردن. Est-ce qu'il y a quelque chose à voir à la télé ce soir? آیا چیزی برای تماشا کردن در تلویزیون امشب هست؟ Non, il n'y a rien à voir. نه، هیچی برای تماشا کردن یا هیچی برای دیدن نیست.
پس وقتی که شما میخواین جواب بدید quelque chose رو برمیدارید و به جاش rien میذارید. خب برای جملات منفی جواب دادن. acheter quelque chose pour le dîner. چیزی برای شام خریدن. پس میخواین که جواب بدید quelque chose رو برمیدارید میزنید rien. est-ce que یا مثلا est-ce que j'achète quelque chose pour le dîner. آیا من چیزی برای شام میخرم؟ non tu n'achètes rien pour le dîner. نه تو هیچی برای شام نمیخری. faire des exercices pour le cours de demain. تمریناتی برای کلاس فردا انجام دادن. est-ce qu'il y a quelques یا est-ce qu'il y a des exercices à faire pour le cours de demain. آیا تمریناتی برای کلاس فردا هست؟ برای انجام دادن کلاس فردا هست؟ non il n'y a rien à faire pour le cours de demain. پس به جای به جای des exercices که میشه quelque chose شما در واقع چیزی که باید انجام بدید به جای quelque chose des exercices میارید میذارید rien. دوباره من براتون اینو تکرار میکنم. est-ce qu'il y a des exercices. دوباره ببینید est-ce qu'il y a اینجا il y a از فعل avoir استفاده شده. des exercices اسم شما یا نوم هستش. à faire à به علاوه faire infinitive به فعل فعلتون آمده. pour le cours de demain. آیا تمریناتی برای کلاس فردا بزنید براتون اینو بنویسم بهتر. ببخشید بذارید اینو بزرگتر بکنم. ببخشید وقتی که ویدیوتونم گرفته میشه. est-ce qu'il y a des exercices à faire pour le cours de demain. خب اینجا دقت کنید فعل avoir شما به صورت صرف شده فعل avareتون des exercices نوع شما هستش. اینا یه رنگ دیگه براتون میکنم. apostrophe حرف اضافه شما هست و فعلتون به صورت انفینیتیو یا مصدر آمده. خب پس اینجا ما چی رو داریم؟ چه ساختاری رو داریم؟ اینجا ما آمدیم ساختار چی رو داریم؟ براتون یه رنگ دیگه بنویسم مثلا آبی کوچیک‌ترش بکنم براتون. اینجا فعل ساختار avoir به علاوه نو به علاوه به علاوه انفینیتیو. خب به علاوه انفینیتیو داریم. خب پس اینجا متوجه شدید که اگر که من بخوام که جواب بدم میام چیکار میکنم؟ اینجا des exercices شما quelque chose شما هست، چیزیه که باید انجام بدید. جواب این جمله میشه چی؟ non il n'y a rien. من اینو تو کپی میکنم برام. il n'y a rien à faire pour le cours de demain. خب پس ما اینجا چی داریم؟ آمدیم به جای des exercices rien گذاشتیم. اوکی؟ پس دوباره فعل avoirتون rien که جای نو آمده، حرف اضافتون و فعل انفینیتیوتون
قرار گرفته. بعدیش میشه écouter quelque chose à la radio. Est-ce qu'il y a quelque chose à écouter à la radio? Non, il n'y a rien à écouter. Lire de bons articles dans le journal. آرتیکلای خوبی رو در مجله خوندن. Est-ce qu'il y a de bons articles à lire dans le journal? Non, il n'y a rien à lire dans le journal. من اینا رو حل میکنم روی تلگرام براتون میذارم و اینستاگرام، ولی سعی کنید که خودتون قبلش حل کنید و اگر که سوالی داشتید برای من بفرستید. بخش سوم گرامر درس 5. La coordination quand et que, parce que et que. Pas quand et que, parce que et que. Quand on est jeune et qu'on veut travailler, on n'a pas le choix. وقتی که جوانیم و میخوایم کار کنیم چاره ای نداریم. Plus tard, parce qu'on a des enfants et qu'on ne veut pas être trop loin du collège. بعدها برای اینکه بچه داریم و نمیخوایم که از دبیرستان دور باشیم. Dès qu'on est à la retraite et qu'on pourrait enfin se retirer à la campagne. تا بازنشسته بشیم و بالاخره بتونیم که بریم حومه شهر. اینجا چه اتفاقی افتاده؟ چی میخواد بهتون بگه؟ میگه که توی 2 تا جمله‌ای که میخواین به هم دیگه بچسبونید و جملات شما با ا یا او و یا به هم دیگه وصل شدن، دیگه شما نمیان همش تکرار کنید parce que برای اینکه quand وقتی که dès que از وقتی که یا بلافاصله که، دیگه اینا نمیان تکرار کنید، به جاش میان از که استفاده میکنید. پس جمله شما میتونه با quand یا parce que یا dès que استفاده بشه، ولی برای اینکه جمله رو میخواین بچسبونید میاین از چی استفاده میکنید؟ ا که. چیز سختی نیست. وقتی که میخواین 2 تا جمله رو به هم دیگه بچسبونید، به جای اینکه همش بگید ا یا کان میاین از ا که استفاده میکنید. بریم سراغ تمریناتش. Complétez les phrases comme dans l'exemple. جملات رو مثل توی نمونه پر کنید، تکمیل کنید. Je vais souvent au restaurant parce que میگه که من اکثرا میرم رستوران برای اینکه و Je vais souvent au restaurant parce que je n'aime pas faire la cuisine et que j'aime bien sortir. من اکثرا میرم رستوران برای اینکه از آشپزی کردن خوشم نمیاد و از بیرون رفتن خوشم میاد. Aujourd'hui, il y a beaucoup d'embouteillages parce que امروزه ترافیک زیادی هست. برای اینکه میتونید بگید Aujourd'hui, il y a beaucoup d'embouteillages parce que chaque famille a beaucoup de voitures et que tout le monde veut conduire. برای اینکه هر خانواده ماشین های زیادی دارن و همه میخوان رانندگی کنن. Dès que on ira à la campagne. وقتی که یا بلافاصله که و میریم حومه شهر. Dès que میتونید بگید مثلا dès que je serai à la retraite et que j'aurai assez d'argent, on ira à la campagne. بلافاصله که من بازنشسته بشم و پول کافی داشته باشم میریم حومه شهر. J'écoute de la musique classique quand ou من به موسیقی کلاسیک گوش میکنم وقتی که یا من j'écoute de la musique classique quand je suis seule ou je suis triste.
من به موسیقی کلاسیک گوش میکنم وقتی که تنها هستم یا ناراحت هستم. Mathilde recommencera à travailler quand est. Mathilde دوباره شروع میکنه به کار کردن وقتی که با. Mathilde recommencera à travailler quand la quarantaine یا quand le confinement sera fini et que son agence ouvrira. ماتیلد دوباره شروع میکنه به کار کردن وقتی که قرنطینه کنفینمان تموم بشه و آژانسش یا مرکزش باز بکنه. بریم بخش بعدی گرامرتون. خیلی رفتم بالا، ببخشید. Le discours rapporté au présent. Les Parisiens qui déménagent en province répètent « La vie est plus douce ici qu'à Paris. La vie est plus douce ici qu'à Paris » répètent les Parisiens qui déménagent en province. Le verbe qui introduit ce qu'on dit, demander, expliquer, raconter, répéter, affirmer, peut se trouver avant ou après les paroles rapportées. Quand le verbe suit les paroles rapportées, on fait l'inversion du sujet. توی این بخش به اومده به شما میگه که وقتی که شما میخواید چیزی رو تکرار بکنید یا از کسی نقل بکنید، حتما جای فعل و فاعل رو تغییر بدید. Les Parisiens qui déménagent en province répètent. پاریسیا یعنی کسایی که از پاریس میان، les Parisiens qui déménagent en province répètent که اسباب کشی میکنن یا جا به جا میشن به شهرستان ها، دائم تکرار میکنن. La vie est plus douce ici qu'à Paris. زندگی اینجا راحت‌تر یا آرامتر هستش تا پاریس. حالا آمده همین جمله رو میخواد که نقل قول بکنه. میگه چی؟ La vie est plus douce ici qu'à Paris. زندگی اینجا آرومتره تا پاریس. Répète les Parisiens فعل رو اول آورده. Répète les Parisiens qui déménagent en province. تکرار میکنن پاریسیایی که اسباب کشی میکنن به شهرستان ها. پس le verbe qui introduit ce qu'on dit فعلی که ابراز میکنه چیزی که ما میگیم، مثل demander درخواست کردن، expliquer توضیح دادن، raconter تعریف کردن، répéter تکرار کردن، affirmer تایید کردن، peut se trouver avant ou après les paroles rapportées میتونه که قبل یا بعد از نقل قول قرار بگیره. و حتما یادتون باشه که وقتی که میخواید نقل قول رو بیارید، اگر که اول حرف شخص رو آوردید، جای فعل و فاعل شما تغییر میکنه. ببینید اینجا آمده les Parisiens répètent، اینو میگن، و وقتی که اول آمده این چیزی که گفتن رو میگه، جای فعل و فاعل تغییر کرده. بریم تو بخش تمرین شماره 5. Le samedi, vous êtes allé au cinéma avec des copains. شنبه شما با دوستاتون رفتید سینما. Le dimanche, vous dînez avec votre meilleur ami et vous lui racontez ce que vos copains ont dit du film. یک شنبه شما با بهترین دوستتون شام میخورید و براش تعریف میکنید که دوستانتون درباره یه فیلم چی گفتن. Pour Laure, c'est un film qu'elle a adoré. برای لار یه فیلمیه که خوشش آمد. J'ai adoré ce film, m'a confié Laure. فیلمو واقعا دوست داشتم. m'a confié از فعل confier میاد، یعنی به فارسی رو دقیقا بهتون بگم، مثلا مثل واگذار کردنه، ولی مثلا چیزی رو که میخواید به یکی بگید یا
آره نمیخوایم کسی دیگه بدونه مثلا واگذار کرد. Pour Claire le film est intéressant. برای کلر فیلم جالبه. Le film m'a paru intéressant, m'a confié ou bien m'a dit Claire. فیلم برام جالبه. بهم گفت یا بهم گفت کلر. Pour Luc, l'histoire est intéressante, mais les acteurs ne jouent pas bien. برای لوک داستان جالبه اما هنرپیشا خوب بازی نمی کنن. میتونید بگید حتما از این فعلایی که این بالا هم بهتون داده میتونید استفاده کنید که بود چی؟ demander, expliquer, raconter, répéter, affirmer. میتونید بگید pour Luc non, بگید l'histoire est intéressante mais les acteurs ne jouent pas bien. m'a expliqué Luc. داستان جالبه ولی هنرپیشه‌ها خوب بازی نمی‌کنن. برام توضیح داد لوک. Pour Xavier, la fin est trop triste. برای Xavier آخر فیلم یا آخرش خیلی ناراحت کننده است. La fin est trop triste a affirmé Xavier. آخرش خیلی ناراحت کننده بود. تایید کرد Xavier. Pour Karine, les images sont belles, mais le film est trop long. برای کرین تصاویر زیبا هستند اما فیلم خیلی کنده. Les images sont belles, mais le film est trop long. m'a expliqué ou bien m'a raconté کرین. کرین تصاویر زیبا هستند اما فیلم خیلی آروم کنده. برام تعریف کرد کرین. میتونید بگید دیر les images sont belles mais le film est trop long m'a dit کرین. میتونید از فعل دیر هم استفاده کنید. این هم از بخش گرامر شما. میریم سراغ خود متن اول درس با هم دیگه و اون بخش رو شروع میکنیم.